شاید شما را ناراحت کند. لگد زدن زرافه به فرزند تازه متولد خود است. وقتی فرزند زرافه متولد میشه و روی خاک میافتد، مادر او همانند برج بالای سر او میماند و لگد محکمی بر فرزند خود میزند. آن فرزند نمیداند لگد را چه کسی میزند. بچه زرافه درد را احساس میکند و مادر او لگد دوم را هم میزند. اگر بچه زرافه از جایش بلند نشد، لگد سوم را هم میخوره. بچه زرافه وقتی با این لگدها و احساس درد که بلند شد و روی پای خود ایستاد، مادرش لگد سوم را باز میزند. بچه میفته، ولی وقتی بلند شد با سرعت میدود و بعد مادرش او را در آغوش میگیرد. دلیل این کار فقط یک چیزه. گوشت زرافه تازه به دنیا آمده بسیار تازه و نرم هست و طعمه عالی برای شیرها و دیگر درندگان است. زرافه مادر نمیتواند فرزند خود را رها کند و برایش غذا بیاورد. برای همین مجبور به لگد زدن میشود تا فرزندش شروع به راه رفتن و نجات پیدا کند. اینو گفتم که بدونی اگر از پدر مادرت انتظارات عجیب غریبی داری و چون به این دنیا آوردنت و ازشون طلبکار هستی، باید بدونی اونا وظیفه